امروز اومدم با یوتیوبری مصاحبه داشته باشم که به نظر خودم واژه نخواستن و نتوانستن رو به واژه خواستن و توانستن تبدیل کرده. یوتیوبری که تونسته با شروع کردن یوتیوب انگلیسی، اونم با وجود اینکه خودش در ویدیو حضور داره، به موفقیت برسه. این یوتیوبر کسی نیست جز دانیال که امروز اومده تجربه های خودش رو در این زمینه و چالش هایی که داشته رو با ما به اشتراک بذاره. خودتو یه معرفی کوچولو بکنی ممنون میشم. بله امین جان، خیلی ممنونم. من حدوداً یه چند سالی است که توی زمینه زبان انگلیسی و یوتیوب انگلیسی فعالیت میکنم که چندین بارم موضوعات مختلف کار کردم، نتورک بوده، گیمینگ بوده و موارد دیگه که الان امروز اینجا در خدمتتون هستم که با هم دیگه بیشتر در زمینه یوتیوب انگلیسی صحبت کنیم و آشنا بشیم که چه شرایط و روندی داره. تا به امروز چند تا کانالت با شکست مواجه شد و اصلا در قدم اول چی شد که یوتیوب انگلیسی رو شروع کردی؟ چرا از همون اول نیومدی سمت یوتیوب فارسی، یا اومدی دیدی نتیجه نمیده رفتی سمت انگلیسی زبان؟ تعداد چنلایی که با شکست مواجه شدن تا امروز اگر بخوام بگم بیش از 17-18 تا چنل بوده و میتونم بگم که چنل فارسی هم در واقع تصمیم داشتم شروع کنم، اما یه سری دلایلی داشتم که حالا در ادامه بهتون توضیح میدم. اما قبل از اینکه کلا وارد یوتیوب بشم، یه سری آموزش‌هایی در زمینه‌های فارسی توی آپارات و یه سری سرویس‌های فارسی کار می‌کردم. اما خب یکی از دوستانم یوتیوب رو به من معرفی کردن و در واقع من با کانال اسکیل ویت با یوتیوب آشنا شدم و متوجه شدم که یک زمینه بزرگتر و بهتری فراهم هست برای فعالیت کردن توی یوتیوب. و ویدیوهایشون رو که دیدم، یه سری ویدیوهاشون بود که فارسی فعالیت کنیم یا انگلیسی. یک سری دلایل خیلی مهمی به من دادن که باعث شد به سمت زبان انگلیسی برم، هرچند که خیلی سخت بود و باعث شد به نتیجه رسیدنم خیلی بیشتر طول بکشه. این موضوع مال چند وقت پیشه دقیقاً؟ این به بیش از 4 سال قبل برمیگرده. خب دانیال جان، اولین کانالی که زدی چی بود؟ به موفقیت رسیدی توش یا شکست خوردی؟ یادت هست؟ اولین چنلی که زدم یه چنل بود به اسم فنگرکات که قصد داشتم توی اون آموزش‌های فتوشاپ و ادیت و این موارد رو بذارم توی همون زبان انگلیسی و یه سری ویدیوهای فیلمسازی. اولین ویدیویی که برای اون چنل ساختم تقریبا 1 ماه طول کشید و یه سری سختی‌هایی دیدم توی اون کاری که می‌خواستم انجام بدم که آشنایی نداشتم که باعث شد اون چنل رو کلاً بعد از اون ویدیو دیگه ادامه ندم. خب شما اون موقع که شروع کردی زبان انگلیسی مسلط بودی یا نه؟ اصلا رفتی به خاطر یوتیوب زبان یاد گرفتی؟ چرا ساخت اون ویدیو 1 ماه طول کشید؟ مگه چه چالشایی براش داشتی؟ یکی از مشکلاتی که من اون زمان برای این چنل داشتم همین بود که زبان انگلیسیم خیلی ضعیف بود و قبل از این که من این چنل رو هم استارت کنم چند هفته قبل شروع کردم به مکالمات اولیه و تمرین کردن و در واقع اون اسکریپتی که می‌خواستم بنویسم توضیح بدم که مثلا این کارو اینطور انجام میدیم، حتی همین کلمه‌های اولیه رو هم هیچی بلد نبودم و هفته‌ها طول کشید که من برم ویدیوهای مشابه رو ببینم و نگاه کنم ببینم بقیه یوتیوبرهای انگلیسی از چه کلمه‌هایی استفاده می‌کنن و بعد بیام اینا رو یه جوری کنار هم بچینم که جمله مفهومداری ساخته بشه و بعد تمرین کنم که بتونم به شکلی بگم که به قولن مثل یک شخصی که نیتیو هست صحبت کنم. و همین باعث طول کشیدن اون اولین ویدیو شد که در واقع میشه گفت به خاطر عدم توانایی صحبت کردن و ضعف زبان انگلیسی که در واقع اصلا زبان انگلیسی بلد نبودم. خب پس چیکار کردی که یاد گرفتی؟ میتونی یه توضیح مختصر راجبش بدی؟ چون میدونم خودش میتونه موضوع ویدیو جداگونه باشه، ولی خیلی مختصر اگر برامون توضیح بدی ممنون میشم، چون واقعا برای بچه‌ها یکی از چالش‌های اصلیه. ما هر وقت به بچه‌ها میگیم که شما بیاین یوتیوب انگلیسی رو شروع بکنین، بچه‌ها چون زبانشون اونقدر خوب نیست که بخوان بیان زبان انگلیسی رو صحبت بکنن و ویدیو تولید کنن، بیشتر میرن به سمت موضوعاتی که نیاز به صحبت کردن نداره. ولی شما این کار رو انجام ندادی، با یه سختی عملا روبرو شدی، با یه ترس میشه گفت روبرو شدی و زبانتو بهبود بخشیدی. رمز و راز موفقیت تو این زمینه چی بوده؟ من از چند تا تکنیک استفاده کردم که در واقع این تکنیک‌ها باعث شدن خیلی سریعتر و بهینه‌تر بتونم زبانو یاد بگیرم، مخصوص به اون زمینه و چنلی که می‌خواستم فعالیت کنم. اولین تکنیکی که استفاده کردم این بود که زمینه فعالیتمو مشخص کنم، تصمیم بگیرم قراره توی چه موضوعی فعالیت کنم و تا جایی که میتونم ویدیوهای انگلیسی مرتبط با اون زمینه رو نگاه کنم، سعی کنم اونا رو درک کنم، مترجمی انجام بدم و ببینم آیا میتونم مفهوم اون ویدیوهایی که راجع به کار من هستن رو درک کنم یا نه. یعنی عملا تو نیومدی همه ی زبان رو یاد بگیری، فقط گفتی به چی نیاز دارم تو اون حوزه‌ای که میخوام فعالیت کنم، فقط رفتی مهارت تخصصی زبان رو توی اون حوزه یاد گرفتی، درسته؟ بله کاملا درسته. و من حتی یه سری چیزای اولیه زبان هم که بلد نبودم، حتی نحوه‌های مختلف سلام کردن
اینا رو هم نمیرفتم مثلا ویدیوهای مبتدی ببینم و کاری که انجام میدادم از همون صحبت‌هایی که سایر یوتیوبر استفاده میکردم و توی هر ویدیو از یک نحوه سلام احوالپرسی استفاده میکردم و یا اینکه مثلا نهایتا میرفتم سرچ میزدم چطور در زبان انگلیسی مثلا سلام کنیم به 20 شیوه مختلف، اما تمام زمانم رو در واقع میذاشتم روی اون هدف اصلی که در واقع موضوع من بود تا اینکه بخوام چیزای متفرقه زبان رو یاد بگیرم. مورد دومی که استفاده کردم در واقع همون زمانبندی صحیح بود. تصمیم بگیرم چقدر از روزم رو صرف یادگیری زبان انگلیسی در اون زمینه که میخوام فعالیت کنم انجام بدم. چون میدونید اگر مثلا من دائما بیام روزانه 7-8 ساعت سعی کنم انگلیسی صحبت کنم و ویدیو ضبط کنم، این خیلی از من زمان میگیره. اما اگر زمان کمتری رو کار کنم، زمان بیشتری رو بذارم و در واقع انگلیسیمو تقویت کنم، این در آینده میتونه سرعت منو افزایش بده که اتفاقی که الان افتاده اون موقع مثلا 2 ماه طول میکشید یه ویدیو ضبط کنم، الان 2 ساعت طول میکشه. حالا من اینو تو پرانتز بگم، دانیال بجز درآمدی که از بازدید خود یوتیوب داره به دست میاره، با اینکه الان توی ایران هست ولی داره اسپانسر میگیره، محصولات رو دریافت میکنه از شرکت‌های خارجی و عملاً یه جورایی تبلیغات میکنه، محصولات مختلف رو ریویو میکنه و یه درآمد جانبی خوب هم از اون طریق داره به دست میاره که حالا راجبش بعداً صحبت میکنی. قدم سوم این بود که من متوجه بشم تا چه حدی نیاز دارم این فرایند رو ادامه بدم و صبور باشم تا بتونم نتیجهش رو بگیرم. یه برآوردی باید با خودمون داشته باشیم. مثلا اگر من الان توقع دارم تا 1 ماه 2 ماه آینده بتونم به یک نتیجه عالی برسم، شاید اگر زبان فارسی رو شروع کنم طبیعتاً خیلی سریعتر به نتیجه برسم. اما خب من این زمانبندی رو در واقع برای خودم در نظر گرفتم و گفتم حتی اگر تا 1 سال آیندهم طول بکشه، چون هدف من انگلیسی هست، من این مسیر رو ادامه میدم. حالا اتفاقاً به موضوع خیلی خوبی اشاره کردی. فرضاً دارم میگم یکی از علت‌هایی که من با وجود برنامه‌ای که داشتم برای شروع آموزش یوتیوب به زبان انگلیسی اما هنوز شروعش نکردم، دقیقاً همین موضوع بود. حالا من به خاطر شرایط زندگی که دارم، شرایط ازدواجی که امسال در پیش دارم و الان درگیر مراسم و اینجور چیزا هستم، واقعاً با توجه به شرایط مالی و ارزی کشور نیاز به مباحث مالی خیلی زیاد احساس میشد برام و مجبور بودم یک کاری انجام بدم که خیلی سریع تبدیل به پول بشه. در نتیجه مجبور شدم که این برنامه‌مو عقب بندازم، چون قطعا اگر شروعش بکنم اونقدر زود به نتیجه نمیرسه و شاید 6 ماه 1 سال 2 سال زمان ببره تا من یه نتیجه بسیار خوب ازش به دست بیارم. بله، اتفاقا خیلی جالب بود زمانی که من خودم هم شروع کردم، چون از بابت مالی خودم هم شاید توی شرایط خیلی مناسبی نبودم و زمانی که شروع کردم در واقع من یک کار پاره وقت انجام میدادم. حالا پاره وقتم که نمیشه گفت، در واقع همون ساعت 9 صبح تا 5 عصر، و از این طریق داشتم تحمل میکردم، شرایط رو در واقع فراهم میکردم که بتونم زبان انگلیسیم رو تقویت کنم. ولی خب خیلی از افراد هستن که نمیتونن توی اون شرایط ادامه بدن یا مثلا نیاز بالایی دارن، خب طبیعتاً از همون ابتدا میرن سراغ زبان فارسی. این از چالش یادگیری زبان. ما فرض بر این میذاریم که یه فردی که میخواد یوتیوب انگلیسی رو شروع بکنه مثل شما، الان اومد تمرین کرد یا اصلا خودی زبان از قبل بلد بود و میتونه صحبت بکنه توی اون حوزه‌ای که میخواد فعالیت بکنه. قاعدتاً درسته که یوتیوب فارسی و انگلیسی عملاً یک پلتفرم هستن، تفاوتی با هم دیگه ندارن از لحاظ الگوریتمی، ولی مطمئناً با توجه به شرایطی که هر کدوم از این زبان‌ها دارن، تولید محتوا کردن توی اون زبان میتونه چالش‌های خاص خودش رو داشته باشه. به جز چالش زبان، برای شروع یوتیوب انگلیسی چه چالش‌های دیگه‌ای داشتی؟ مثلا دارم میگم، من همیشه توی ویدیوهام گفتم کسی که میخواد یوتیوب فارسی رو شروع بکنه بهتر اینه که ابتدا بره سراغ موضوعات بیسیک و ابتدایی، مخصوصا کسی که میخواد تو حوزه آموزش کار بکنه. ولی کسی که میخواد توی یوتیوب انگلیسی کار بکنه اتفاقا برعکس، باید بره به موضوعات خیلی نیچ و تخصصی بپردازه تا بتونه دیده بشه. این تفاوت رو، این چالشه رو چجوری باش کنار اومدی؟ خیلی سوال جالب بود. اتفاقا من با هر دوی این موضوع روبرو شدم و میتونم بگم الان در واقع یه جوری این دو موضوع با هم ترکیب شدن، این اتفاق که حالا میتونه یک تفاوت اساسی باشه. زمانی که من شروع کردم بیشتر به دنبال موضوعات عمومی بودم و سعی داشتم ویدیوهایی بسازم که به هر طریق بهتر از ویدیوهای سایر انگلیسی زبان‌ها باشه، یا ادیتش بهتر باشه یا کیفیتش بهتر باشه. اما خب حقیقتا بگم به اون نتیجه
دلخواهی که می‌خواستم نرسید. سال بعد کاری که انجام دادم این بود که موضوعات تخصصی تر رو انجام بدم و گفتم شاید به این طریق بتونم یک افراد متخصص رو جذب کنم و دومی که بتونم چنل رو به سمت یک مخاطب مشخص ببرم و اونقدر موضوعات گسترده و عمومی نباشن که هر ویدیو در واقع مخاطب خاص خودش رو پیدا کنه. اما باز هم اتفاقی که افتاد توی سال دوم متوجه شدم موضوعات تخصصی از اونجایی که حالا توی زبان انگلیسی هم ما یوتیوبرهای خیلی عالی داریم، رقابت خیلی سختی در اونها به وجود میاد در واقع و هر چقدر شما عالی کار کنید، سریع باشید و بهترین تیم هم داشته باشید، یک رقابت خیلی سختی به وجود میاد که از یه جا به بعد میبینید نمیتونید به پای اون افرادی که سالها داشتن این کار رو انجام میدادن و متخصص هستن برسید. و تغییر مهم در چنل من همینجا ایجاد شد که اومدم موضوعات تخصصی رو ساده سازی کردم برای افراد عمومی بدون اینکه حتی متوجه بشن این ویدیویی که میخوان ببینن یک موضوع تخصصیه. و این باعث شد که کلاً زمینه خاص خودم رو تشکیل بدم که تا امروز هیچ کس دیگه به اون شکل اون سبک ویدیوها رو توی زبان انگلیسی هم نساخته. و خب اینم نمیتونم بگم با برنامه بوده، این فقط با تجربه در طول زمان و این مسیری که گذروندم تونستم اینو یاد بگیرم و انجام بدم. یعنی عملاً داری میگی اومدم تست کردم، شکست خوردم، نشد، راه‌های مختلف امتحان کردم تا بتونم نسبت به دیگران متفاوت عمل بکنم، نسبت به بقیه رقبا متمایز عمل بکنم. بله، به نظرم متفاوت بودن یکی از عوامل اصلی هست، چون بهتر بودن به تنهایی به نظرم کافی نیست، چون من بیش از یک سال و نیم اینو تست کردم و از هر جنبه‌ای که میشد بهتر بودم، ولی خب نتیجه عالی نگرفتم. این متفاوت بودنه و در واقع یک چیز جدیدی ارائه دادن توی انگلیسی میتونه کمک کنه که ما اون حجم زیاد مخاطبین رو جذب کنیم. اگر میخوایم کاری انجام بدیم که همه دارن انجام میدن یا بهترش رو انجام بدیم، تقریبا همون نتایجی رو هم میگیریم که همه دارن میگیرن، اونم تازه اگر خیلی خوش شانس باشیم. اتفاقا یه خاطره بگم از تقریبا 4 سال پیش که خودم کارمو شروع کردم. خب من زمانی که شروع کردم کانال اسکیلوید امیرعباس جان نزدیک به 1 سال و چند ماه بود که کار خودش رو شروع کرده بود. ویدیوهای آموزش یوتیوبش رو گذاشته بود، ویدیوهاش ترکیده بودن و داشتن بازده خیلی بالایی به دست می آوردن که من اومدم شروع کردم راجع به این موضوع به ویدیو ساختن. امیرعباس یه ویدیو داشت آموزش ساخت کانال یوتیوب به همراه 0 تا 100 تنظیمات، یه همچین چیزی عنوانش بود، دقیق الان خاطرم نیست. امیرعباس این ویدیو رو ساخت. حدود 1 ماه و نیم بعدش منم اومدم همون ویدیو رو ساختم، چون الگو هم میگرفتم، عنوانم و کاورم و شبیه به ویدیوی امیرعباس تقریبا میشه گفت انتخاب کردم و منتشر کردم ویدیومو. چند ماهی از انتشار ویدیوی من که گذشت دیدم ویدیوی امیرعباس راجع به این موضوع 100,000 تا 200,000 تا تقریبا بازدید به دست آورده، ولی ویدیوی من فقط 300-400 دونه ویو به دست آورده. با وجود اینکه اون موضوعی که من مطرح کرده بودم همون موضوع بود، توضیحاتم همون توضیحات بودن، حتی سعی کرده بودم جزئی تر بپردازم، ولی هیچ اتفاقی برای ویدیوی من نیفتاده. من خودم اومدم گذاشتم جای مخاطب، گفتم خب من به عنوان مخاطب میام این موضوع رو سرچ میکنم. یه ویدیو به من نمایش داده میشه 100,000 تا بازدید گرفته، یه ویدیو پیشنهاد داده میشه 300 دونه 400 دونه ویو گرفته. عقل سلیم میگه رو کدوم ویدیو کلیک کن، قاعدتا اونی که بازده خیلی بیشتر به دست آورده. بعد پیش خودم گفتم خب با این وجود پس من چجوری میتونم بازدید به دست بیارم؟ من توان رقابت با ایشون رو ندارم. امیرعباس از من قدیمی تره، کیفیت دوربینش بهتره، کیفیت توضیح دادنش بهتره، تجربهش بیشتره، پس من باید چیکار بکنم که تو این رقابته بتونه ویدیوم عملکرد خوبی داشته باشه؟ نمیشه که فقط برم ویدیوهایی بسازم که امیرعباس تا حالا نساخته. اومدم خودم گذاشتم باز جای مخاطب، گفتم اوکی ما 2 مدل کانال داریم، پرسونال داریم، برند هم داریم. من وقتی میخوام بیام آپدیت این ویدیو رو برای سال 2021 ضبط بکنم، بیام به واژه برند بودن کانال رو عنوان و کاور اشاره بکنم. در نتیجه اومدم نوشتم آموزش ساخت کانال یوتیوب برند در سال 2021. همین کارو که انجام دادم، چون امیرعباس توی ویدیوی آپدیتی هم که ساخت به برند بودن کانال اشاره ای نکرد، شاید توی خود ویدیو همون نوع کانال رو اومده بود آموزش داده بود، ولی روی عنوان و کاور و عملاً پکیج ارائه ویدیوش به همچین چیزی اشاره نکرده بود. ویدیوی امیرعباس فرضاً اگر
100,000 تا بازدید گرفت یا 50,000 تا بازدید گرفت، ویدیوی من تونست 25,000 تا بازدید به دست بیاره. یعنی فاصله اون بازدید گرفتن خیلی خیلی کمتر شد. همینجا میخوام یه چالش خیلی اساسی رو الان بگم که یه جورایی میتونم بگم زندگیمو واقعا دگرگون کرد توی این مسیر و دیگه هیچ وقت اون آدم قبلی نشدم بعد از این چالشی که توی زبان انگلیسی باش روبرو شدم و اونم شناخت مخاطبین اون جامعه بود که میخواستم براشون تولید محتوا کنم. خب همونطور که میدونید اگر شما مثلا توی یک جامعه‌ای باشید که زبانشون فارسی هست، با افرادی در ارتباط باشید که فارسی زبان هستن، طبیعتاً چیزایی که یاد میگیرید، ارتباطاتی که یاد میگیرید، مخاطبینی که میشناسید مربوط به همین زبان میشن. ولی اگر شما میخواید افراد یک جامعه دیگه یک زبان دیگر رو بشناسید، باید بین اونا زندگی کنید. و خب اگر محدود باشید، نتونید توی اون زبان یا اون کشوری که به اون زبان مسلط هستن زندگی کنید، چالشی که به وجود میاد اینه که باید قید خیلی چیزای زندگیتون رو بزنید و این اتفاقی بود که برای منم رخ داد دیگه. در واقع تفریح رفتن با دوستان، ارتباط داشتن حتی با دوستانی که مثلا فارسی صحبت میکردن، چه توی حالا مثلا تفریح هم، حتی زمانی که گیم بازی میکردم، چه توی کارم، مجبور شدم تمام این زمان رو اختصاص بدم و برم سراغ افرادی که توی جامعه هدف من بودن. مثلا هدف اصلی من در درجه اول توی چنلم آمریکا بود و زبان انگلیسی و تمام این تایم رو صرف میکردم توی کامیونیتی های انگلیسی صحبت کنم، جامعه اونا رو بشناسم، ویدیوهای انگلیسی رو ببینم، کامنت های خیلی از چنل انگلیسی رو بخونم، ببینم اونا چه دیدگاهی دارن، جوکاشون رو درک کنم. یا یه ویدیوی انگلیسی میدیدم یه جوکی میگفتن باعث میشد مثلا ویوش بتره، که بعد میگفتم خب این علتش چی بود، اصلا من متوجه نمیشدم و شما تا زندگی نکنید توی اون جامعه نمیتونید اینا رو درک کنید. و یه چالش خیلی بزرگ بود که تقریبا باعث شد توی تمامی بخشای زندگی من اثر خیلی زیادی بذاره، چه تفریح، چه کار، چه خواب، که باید ساعت‌های فعالیت می‌کردم که ساعت‌های مناسبی بود، یکسان بود مثلا با آمریکا. و البته در واقع پاسخش هم گرفتم. الان بیشترین بازدید کنندگان من از آمریکا هستن و بعد از اونم انگلیس که برام ارزشش رو داشته، اسم می‌کنم ارزش این فعالیت رو داشته. به موضوع خیلی خوبی اشاره کردی. به نظرم شناخت جامعه هدف لازمه موفقیت در یوتیوبه. قبلا راجع به این موضوع هم یه ویدیو ساختم که چجوری میشه یک جامعه هدف رو به درستی شناخت تا در نهایت ویدیویی ساخت که دغدغه اون جامعه هدفه و میتونه ویدیو خوبی به دست بیاره، که حالا لینکش رو هم در قسمت دیسکریپشن برات قرار میدم، میتونی بعداً بری تماشاش بکنی. اما حالا بجز ویدیویی که از امیر عباس دیدی و نکاتی که تو اون ویدیو اشاره کرده بود، شخصاً با توجه به شرایطی که داری چرا یوتیوب انگلیسی رو انتخاب کردی؟ یعنی مگر یوتیوب انگلیسی چی داشت که فارسی نداشت و یا بالعکسش؟ یکی از چیزهایی که خیلی همیشه برای من مهم بوده و در واقع شاید این دلیل یکی از دلایل شخصی بود، این بود که علاقه داشتم اگر کاری انجام میدم در زمینه فعالیتی دارم به صورت جهانی بتونم اونو انتشار بدم و محدود به یک سری مخاطبین خاص توی یک زبان خاص نباشم و همه دنیا بتونن کار منو ببینن. و خب خودتون هم میدونید زبان انگلیسی زبانی است که گسترده استفاده میشه، زبان بین المللی هست و این در واقع اولین علتی بود که تصمیم گرفتم به سمت زبان انگلیسی برم. اما دلیل دومش که میتونم بگم خیلی برام مهم بود، خب ویدیوهای فارسی رو هم من زیاد دیده بودم و فقط یه سری موضوعات خاصی رو میدیدم که میتونستن توی زبان فارسی بازدید خیلی بالا و شانس موفقیت طولانی مدت برای یک یوتیوبر داشته باشن. و خب اون زمینه‌ای که من بهش علاقه داشتم جزو اون موضوعات نبودن، اما توی زبان انگلیسی زیاد دیده بودم که این موضوعات هم میتونن وایرال بشن و شانس خیلی زیاد داشته باشن. حالا بجز نکاتی که گفتی، احتمالاً تونستن این موضوع که خیلی راحت‌تر بتونی اسپانسر بگیری هم شاید از علت‌های انتخاب این موضوع بوده در یوتیوب انگلیسی برای فعالیت کردن. اما خب توی یوتیوب فارسی اونقدر راحت نیست پیدا کردن اسپانسر و اسپانسری نمیاد اسپانسر و پشتیبان ویدیوهای شما بشه، در صورتی که من در یوتیوب انگلیسی زبان فرضاً دیدم که طرف هنوز 600 تا ساب داره، 500 تا ساب داره، ولی اسپانسر داره، درآمد داره و از اون طریق به صورت غیر مستقیم داره درآمد به دست میاره. البته قطعاً هم یوتیوب فارسی خوبی‌های خاص خودش رو داره برای یک سری از افراد. قطعاً یوتیوب فارسی بهتره. اگر خوب نبود قطعاً فردی مثل من یا امثال من یوتیوب فارسی رو ادامه نمیدادن، شروع نمی‌کردن. ولی قاعدتاً اگر شما بتونی مخاطب جهانی تری داشته باشی، مهارت‌های خودتو بالاتر ببری تا توی اون اسکیل بتونی محتوا تولید بکنی، خب میتونی قطعاً آینده درخشانتری داشته باشی. و شاید این یه حقیقت تلخه، ولی
آینده یوتیوب به زبان انگلیسی به نظر خود من هم خیلی روشن‌تر از آینده یوتیوب به زبان فارسیه. درسته هنوز یوتیوب فارسی اونقدر رقابت توی زیاد نشده، اونقدر راجع به همین موضوعات ویدیو تولید نشده و شما راحت‌تر شاید بتونی رشد بکنی، ولی خب تعداد مخاطبش محدودتره حداقل در حال حاضر و وضعیت اینترنت هم که خود شما می‌بینین چجوریه، وضعیت کم شدن بازدیدها رو هم که در کنارش داریم و خب این موضوع چالش‌های خاص خودش رو هم داره. ولی در کل شما با توجه به هدفت، جامعه هدفی که انتخاب کردی، علاقه‌ای که داری، میتونی یوتیوب فارسی یا انگلیسی رو شروع بکنی. بله کاملا درسته آقا امین. و یکی از علتایی هم که حالا پرسیدیم اول ویدیو که چرا تصمیم گرفتم تصویرم توی ویدیو باشه، همین مسئله اسپانسر بود. در واقع فراموش کردم که اهمیت اسپانسرینگ رو اینجا بگم. تا اونجایی که من فعالیت کردم و فعالیت یوتیوبرهای انگلیسی مختلف رو دیدم، انگلیسی زبان رو دیدم، متوجه شدم معمولا اسپانسرها خیلی بهتر به افرادی که با مخاطب ارتباط مستقیم برقرار میکنن میتونن ارتباط بگیرن. پس اگر فقط صدای من توی یک ویدیو باشه یا کلا صدای من نباشه، خیلی تفاوت برای یک اسپانسر تا اینکه من تصویر خودم رو نشون بدم و مخاطب با خود اون شخص ارتباط بگیره. در واقع اثر این که یک شخص بره از اون محصول خریداری کنه یا ارتباط بیشتری بگیره با اون چیزی که شما دارید اسپانسرش میشید خیلی بیشتره نسبت به زمانی که شما نه تصویر ازتون باشه نه صدا ازتون باشه. در واقع من میتونم بگم تصویر شما یه جورایی برند شما هست و یکی از علتهای اصلی هم که از همون ابتدا، حالا با هر سختی بود، شاید از چهره خودم هم خیلی راضی نبودم، سنم هم پایین بود، ولی خب با این چالش کنار اومدم، سعی کردم جلوی دوربین باشم، چون میدونستم در آینده این میتونه یکی از عوامل خیلی مهم باشه که توی رشد و پیشرفت چنلم اثر بذاره. گفتی که من یوتیوب فارسی رو هم تست کردم، ویدیو گذاشتم، ولی اونجوری که دلم میخواسته نتیجه نگرفتم. علتش چی بوده؟ چه اتفاقی افتاده؟ اصلا از نظر تویی که هر دوتا فضا رو امتحان کردی، تست کردی، چه تفاوتی بین فارسی و انگلیسی هست که رو اعصابته یا اصلا ازش خوشت میاد، از این موضوعی که وجود داره؟ خب نتیجه نگرفتن خودش چند تا علت داشته که یکی از بزرگترین علتاش میتونم بگم همون موضوع بوده که شاید موضوعاتی که در ابتدا توی چنل های فارسی که ساختم انتخاب کردم اونقدری مخاطب نداشتن که بتونم به یک ویو خیلی بالا و نتیجه خیلی خوب برسم. و این حالا یه مدت در زمینه تکنولوژی فعالیت میکردم، یه مدت برای یک شرکت ویدیو میساختم و هیچ کدوم از این چنل ها بازدید آنچنانی نداشتن. میتونید برید سرچ بزنید، یکیشون می مارکت بود. اتفاقا من چند مدت قبل چند تا ویدیو هم ساختم که در مورد آموزش یوتیوب بود. اول نسخه فارسیشون رو ساختم، توی یک چنل فارسی میگذاشتم و بعد اومدم نسخه انگلیسی همون آموزشا رو توی یک چنل انگلیسی جدید فرستادم. اولین چیزی که اتفاق افتاد این بود که توی چنل فارسی خب خیلی از بازدیدا که اصلا محاسبه نشدن، بازدیدا کمتر از اون چیزی بود که واقعا دیده بودن. و اتفاق دومی که افتاد، بازدید کنندگانی که می اومدن میدیدن میگفتن خب تو خودت اصلا بازدید نداری، این آموزشی که میدی ارزش نداره. و کامیونیتی نظرشون این بود که اگر تو بازدید بالایی نداری نمیتونی راجع به وایرال شدن یک ویدیو مثلا صحبت کنی. اما همون ویدیو رو بازسازی کردم به زبان انگلیسی، توی یک چنل انگلیسی گذاشتم به زبان انگلیسی، در واقع آموزش انگلیسی، و این چنل هم جدید بود. اما بازخوردی که گرفتم چندین برابر بهتر بود. همون ویدیوهایی که اونجا در واقع شاید چند صد تا ویو نگرفته بودن، یکیشون بیش از 24000 تا ویو گرفت. توی همون هفته اول کلی سابسکرایب گرفتم و اصلا کسی توی کامیونیتی به این شکل کامنت نمیذاشت که تو خود تازه کار هستی یا چنل جدید هست. همه خیلی خوشحال بودن و در واقع از اون نکته استفاده میکردن و این به نظرم یکی از تفاوت‌های خیلی بزرگ بین کامیونیتی انگلیسی و فارسی است که اعصاب منو گاهی وقتا یکم ناآروم میکنه و اهمیت محتوا رو شاید به اعداد و ارقام میبینن و دقت نمیکنن که شاید این محتوا واقعا ارزشش بالاتر از اون اعداد و ارقامیه که زیر ویدیو میبینیم. حالا یه سوال مهم، منابع مختلف درآمدزایی تا به امروز چی بوده؟ چه قبل از اینکه کانال یوتیوب مانیتایز بشه یا کانال‌های یوتیوب مختلف مانیتایز بشن، چه بعدش؟ قبل از اینکه کانال یوتیوب رو شروع کنم که منابع مختلفی بودن، اما از زمانی که شروع کردم اولین منبع درآمد من از یوتیوب خود ادسنس یوتیوب بود و تبلیغات یوتیوب که به نظرم امروز میتونم با جرئت بگم یکی از کم ارزش ترین بخش درآمدی، در واقع یکی از کم ارزش ترین درآمدها بین تمام منابع درآمدی من هست. اما دومین منبع درآمدی که به اون رسیدم در واقع ترجمه مقالات انگلیسی بود که به واسطه یاد گرفتن یوتیوب انگلیسی
کار ترجمه مقالات انجام میدادم و این خیلی بهم کمک کرد تو زندگی. هم قوی‌تر شدم توی در واقع ترجمه کردن، در واقع تونستم از زبان انگلیسی و یادگیری اون یک شغل دیگه ایجاد کنم، حتی اگر توی یوتیوب به درآمد آنچنانی نرسیده بودم. و بعد از اون اتفاقی که افتاد اسپانسرها بودن. اسپانسری که شروع شد تقریبا میتونم بگم تقریبا 1 تا 1.5 سال قبل بود اولین اسپانسری که گرفتم. و اسپانسری کلا اگر شما وارد مقوله اسپانسری بشید، کلا دیدتون راجع به منابع درآمدی عوض میشه. اسپانسری میتونه باعث بشه شما مستقیما از یه سری شرکت‌ها یک درآمدی داشته باشید که شاید خود اون ویدیو، من مثال میزنم، یه ویدیو داشتم اولین اسپانسرم که به من $500 پول داد، اما خود اون ویدیو زمانی که گذاشتم 3000 تا ویو گرفت و $8 درآمد خود اون ویدیو بود. خب وقتی مقایسه میکنید میبینید که اصلا تفاوتش خیلی زیاده. و بعد از اون اسپانسرایی که داشتم در واقع رسیدیم به بخش همکاری در فروش و افیلیت. اسپانسرای جدیدتری که اومدن میگفتن خب اگر افرادی خرید کنن ما 1% به تو میدیم و این شد در واقع یک منبع درآمدزایی جدید. و اگر شما یک کامیونیتی خیلی خوب ساخته باشید، یک موضوع خاص فعالیت کنید و مردم به شما اعتماد کنن که حالا همون وابسته به نشون دادن چهرهتون هست، مدت فعالیتتون هست، خب طبیعتاً اعتماد میکنن و یک چیز خوبی رو هم معرفی کنید میخرن. و این خرید کردنه به جای رسیده بود که توی 1 ماه من درآمد افیلیتم 2-3 برابر درآمد ادسنس یوتیوب بود و پولای اسپانسری و افیلیت و اینا رو که میگرفتم دیگه اصلا پول یوتیوب به چشمم نمی اومد. خب شما توی یوتیوب فارسی هم آموزش یوتیوب دادی، نزدیک 20-25 تا ویدیو هم راجع به این موضوع منتشر کردی. چند سال هم هست که توی یوتیوب انگلیسی مشغول به فعالیتی. آیا توی این زمینه به افراد مختلف فرضاً مشاوره دادی یا ادمین کانال‌های یوتیوب مختلف دیگران هم بودی یا نه؟ چون فرضاً 2 تا از مهمترین منبع‌های درآمدزایی خود من مشاوره دادن و ادمین بودن کانال‌های یوتیوب مختلفه، به طوری که فرضاً پارسال و سال 401 من همزمان ادمین 6 تا کانال یوتیوب مختلف بودم و به خاطر ایده دادن بهشون، انجام دادن تنظیمات ویدیوهاشون و سایر کارهایی که انجام میدادم، برای هر کانال درآمد قابل توجهی دریافت میکردم و از این طریق درآمد خیلی خوبی داشتم. حالا کم کم چون کارم خیلی بیشتر شد، اون ادمینی ها به حاشیه رفتن، کمتر شدن، میخواستم یکم به ذهنم استراحت بیشتری بدم. آیا از این مسیر هم درآمدی داشتی یا نه؟ بله، توی این مسیرم فعالیت داشتم و میتونم بگم این روزا فعالیتم توی این زمینه توی یک بخشای خاصی حتی بیشتر شده. مشاوره رو انجام دادم در زمینه چنل‌های فارسی اول شروع کردم، اما بعد از یه مدتی یه سری فعالیت‌هایی که توی چنل‌های انگلیسی، کامیونیتی‌های انگلیسی داشتم، متوجه شدم که همین علم و دانشی که یاد گرفتم و تسلط به انگلیسی دارم میتونم توی انجمن‌های خارجی هم مشاوره بدم و حتی میتونم بگم یه جاهای خارجی‌ها خب دیگه از بابت مالی و اینا در واقع شرایطشون بهتره و شاید بتونید حتی درآمد بهتری از مشاوره و ادمینی توی زبان انگلیسی نسبت به فارسی هم داشته باشید. یعنی اگر شما دانشش رو یاد بگیرید میتونید چه توی زبان فارسی چه توی انگلیسی این کار رو انجام بدید. و ادمینی هم چند باری تجربهش رو داشتم. ادمینی هم بستگی داره به این که چقدر دانشتون توی این زمینه بالا باشه. اگر باز میگم مثل تمام چیزایی که تا الان صحبت کردیم، اول باید دانش اون کار رو کسب کنید. اگر کسب نکنید طبیعتاً درجا زدن میمونه. اگر دانشش رو کسب کنید میتونه یک منبع خیلی عالی باشه و وقتی دانشش رو دارید، خود این مشاوره و ادمینی، به شخصه برای خودم این اتفاق افتاده، مشاوره‌ای که میدادم باعث شده چنل خودم هم رشد کنه. یک نکاتی رو پیدا کردم توی چنل‌های دیگران که دیدم خب میتونم اینو توی چنل خودم هم اجرا کنم و هم باعث پیشرفتتون میشه و هم میتونه یک در واقع درآمد مجزا باشه. آره، اتفاقا یکی از شغل‌هایی که زیاد بهش توجه نشده توی یوتیوب به نظر من شغل ادمینیه. شما الان توی اینستا یه سرچ ساده بزنی، چند تا پیج رو دنبال کنی، یه هشتگ رو سرچ بکنی راجع به ادمینی، هزاران پیج برات میاره که ادمین پیج میشن، خودشون آموزش ادمین بودن رو میدن، دوره میفروشن، ادمین پیج‌های مختلف هستن و درآمد خیلی خوبی دارن از این مسیر به دست میارن. ولی این موضوع تو یوتیوب چه فارسی چه انگلیسی خیلی کم بهش توجه شده. یعنی ما یک پتانسیل خیلی قوی توی این زمینه داریم که بچه‌ها اهمیتی بهش ندادن. همونطوری که یوتیوبرها نیاز به ادیتور دارن، نیاز به طراح تامنیل دارن، نیاز به ایده پرداز دارن، نیاز به ادمین هم دارن. الان من خیلی از افرادو میشناسم که وارد یوتیوب میشن، خودشون علم یوتیوب رو ندارن
یا علمشو دارن فرصت مدیریت کردن کانالشون رو ندارن، یا اصلا اومدن کانال دوم و سوم و چهارمشون رو زدن. فرضاً دارم میگم الان خود دانیال اگر 2 تا کانال داره، بکنش 3 تا، بکنش 4 تا، بکنش 5 تا کانال، آیا خودت به تنهایی میرسی همه کاراتو انجام بدی؟ نه دیگه، در واقع اینم الان یکی از مشکلات من هست. یعنی چندین بار چنل‌های مختلف رو استارت کردم، به مانتایزی هم رسیدن، به خاطر کمبود وقت در واقع نتونستم اونا رو ادامه بدم و شخص مناسبی هم پیدا نمی‌کردم که توانایی مدیریتشو داشته باشه. همونطور که گفتید افرادی که در واقع بتونن این کار رو انجام بدن یا علمشو داشته باشن کم هستن و به نظرم یکی از کارهایی هست که میتونه خیلی کمک کنه، هم برای اون شخص هم برای افرادی که بخوان چندین چنل داشته باشن. حالا من چون چند ماه پیش به همراه شرکت مسترتیوب این گپ بازار رو پیدا کرده بودیم، این فرصت فوق‌العاده رو پیدا کرده بودیم، با هم دیگه تصمیم گرفتیم یک دوره رو آماده بکنیم، یک دوره کاملا رایگان. همین اول این موضوع رو اعلام بکنم، از 0 تا 100 آموزش ادمینی، که اگر شما این دوره رو نگاه بکنین، یوتیوب رو 0 تا 100 یاد میگیرین، ادمین بودن کانال های یوتیوب مختلف رو یاد میگیرین چجوری ایده پردازی بکنین، چجوری عنوان و کاور بزنین تا بهترین نتیجه ممکن رو در موضوعات مختلف به دست بیارین. و نه تنها میتونین ادمین چندین کانال باشین، میتونین خودتون کانال بزنین، هم در یوتیوب فارسی و هم در یوتیوب انگلیسی، و خیلی سریع توی اون کانال رشد بکنین. حالا این دوره الان که دارم این ویدیو رو ضبط میکنم، احتمالاً تا 1-2 روز بعد یا 1-2 هفته آینده نهایتاً منتشر میشه توی کانال اصلی خود مسترتیوب، که من لینکش رو این بالای صفحه قرار میدم هر وقت منتشر شد، که بهت پیشنهاد میکنم حتما این دوره رو نگاه بکنی. خود من مدرسش بودم و 0 تا 100 تجربه هایی که در این زمینه به دست آوردم رو توی اون دوره اومدم انتقال آموزش دادم. مرسی دانیال جان، مرسی که کنارمون بودی، مرسی که تجربه هاتو به اشتراک گذاشتی. امیدوارم که این ویدیو و مسابقه‌ای که داشتیم برای بچه‌هایی که اومدن ویدیو رو تماشا کردن مفید بوده باشه. مرسی که تماشا کردین. فعلا خدا نگهدار.